بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان رضي الله عنهم وأرضاهم. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شنوندگان گرامی و دوستان عزیز و محترم، امروز درباره عذاب قبر سخن میزنیم و کدام گناهانی که به سبب آنها انسان در قبر عذاب میبیند، یعنی کدام گناهانی هستند که به سبب آنها انسان در عذاب می‌بیند. آنها را برای شما پیشکش می‌کنیم و پیش از آن که پیشکش کنیم برای شما سخنی خلیفه سیوم، خلیفه راشد عثمان ابن عفان می‌بریم که درباره عذاب قبر چی میگوید. که خلیفه سیوم بود، یکی از بشارت شدگان به بهشت بود. خلیفه سیوم که دو دختری پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم را به زنی گرفته بود، یعنی که انسانی با تقوا پارسا بود. که چی میگه درباره عذاب قبر؟ کان عثمان ابن عفان اذا وقف على قبر يبكي حتى يبل لحيته. عثمان ابن عفان رضی الله عنه هنگامی که در نزد قبر ایستاد گریه میکرد تا آنی که آب دیده اش ریشی پر نورش را فرا میگرفت. آب دیده اش از گریه بسیار، از ترس عذاب قبر. فقیل له، گفته شد برای او که تذکر الجنه والنار ولا تبکی، درباره بهشت و دوزخ یادداشت میشوی، گریه نمیکنی، آب دیده نمیریزانی. و تبکی من هذا، از همین ایستادن در نزد قبر تو گریه میکنی؟ قال، گفت ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گفت که فرمودند ان القبر اول منازل الاخره. هر آینه قبر این چی است؟ این اولین فرودگاه روز قیامت است، یعنی اولین فرودگاهی است که انسان برای روز قیامت قدم میگذارد. اولین خانه است برای او که تا روز قیامت در آنجا میماند. اولین خانه است، اولین حیات برزخی است که از مردم نهان است برای انسان. یکمین منزله است که منزله روز قیامت است. بچه گفت فإن نجا منه، اگر که از قبر انسان نجات یافت، مسلمان اگر از قبر، کسی که از قبر نجات یافت، پس چی؟ رستگار شد. فما بعده ایسر من، آن چیزی که پس از او می آید، پس چی؟ آسانتر و آسانتر می شود. و این لم ینجو منه، اگر از او نجات نیافت، رستگار نشد، فما بعده اشد منه، پس آنچه که بعد آن می آید سخت‌تر و سخت‌تر است. ای روز قیامت در نظر دارد. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چی گفت؟ ما رأیت منظرا قط، ندیدم یگان منظری، یگان چیز مشاهده نکردم هرگز، الا والقبر افزع منه، یگان منظری را هرگز ندیده ام مگر که قبر، یعنی عذاب قبر دهشتناکتر، سختتر، هولناکتر است از چی؟ از او. یعنی که ببینید پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم میگه که یگان چیزی مثل عذاب قبر نیست، یعنی که عذابی سخت است. برای همین انسان باید از همین گناهایی که ما اینها را حاضر پیشکش شما میکنیم، از همین گناهها انسان باید دست کشد، دوری جوید، کنارگیری کند، که حتی خلیفگان از همین عذاب میترسیدند و گریه میکردند. پس یکمین سببی که، یکمین گناهی که انسان به سبب او در قبر عذاب میبیند این چی است؟ شرک و کفر به الله است. چطوری که الله عز و جل سوره غافر 46 آیت میفرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. الله عز و جل چی میگوید؟ الله عز و جل میگوید که عذابشان آتش است که صبح و شام بران عرصه میشوند و روزی که قیامت برپا شود ندا رسد، فرعونیان، خانواده فرعون و پیروان او را در سختترین عذاب درآورید. در این آیت الله عز و جل به فرعون چی میگوید؟ کی؟ فرعون کی بود؟ آنی که به الله کافر شد، کافر است، شریک آورد به الله، خود را شریک آورد. چه گفت؟ من خدای شمایم. گفت که پگاهی بیگاهی در عذاب است. این دلیل است همچون برای آنانی که عذاب قبر انکار میکنند که پگاهی صبح و شام آنها در عذابند و روزی قیامت برپا میشود آل فرعون، ای پیروان، خانواده، کسی که پیرو فرعون بود، کسی کافر بود، روز قیامت عذابی سخت است برای آنها. یعنی در اول میگه چی؟ عذاب میبینند، ای در عالم برزخ که قبر است عذاب میبینند. این یک دلیل. دلیل دوم، الله عز و جل در سوره انعام میفرماید که 93 آیت، بسم الله الرحمن الرحیم، ولو ترى اذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم
اخرجوا انفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آیاته تستكبرون. و اگر ببینی زمان را که ستمگران در جانگدازی یا سکرات مرگ قرار گرفتند و فرشتگان دستهای خیش را گشاده و باز کرده و فرمانی جان دادن میدهند که جان خود را بدهید بیرون آورید و میگویند امروز به خاطر نسبتهای ناروا که به الله میدادید و از آیات او سرپیچی میکردید و به عذاب خار کننده سزا و جزا داده خواهید شد. در اینجا الله عز و جل وقتی کافر وقتی جانگدازش است ملائکه های جانگیر او را بشارت میدهند. به چی؟ مژده میدهند. به چی؟ ملائکه ها فرشتگان به عذاب و به دوزخ و به غضب تمی الله بر آنها. پس روح این کافر در جسدش تقسیم می شود به هر طرف و نمی براید، نافرمان روایی میکند و نمی خواهد که ببراید. پس فرشتگان میزنند او را حتی آنی که جان خود را از جسدش برآرد. با آنها میگویند که اخرجوا انفسکم اليوم تجزون عذاب الهون، نفس جان خود را برآرید، امروز روزی است که شما عذاب خار کننده میبینید. در اینجا دلیل است که آنها در گور عذاب میبینند کافران. باز حدیثایی هست که دلالت میکنند که شرک یکی از سبب‌های چی است؟ سبب‌های عذاب قبر است. چه در حدیث زید بن ثابت رضی الله عنه قال فرمودند بینما النبی صلی الله علیه و سلم فی حائط لبنی نجار على بغلة له و نحن معه، هنگامی که پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم در نزد یک دیواری که بنی نجار بود در بالای بغله خود، در بالای چی بغله خود بود خچیرش میگن بفکرم. و نحن معه اذ حادث به فكانت تلقيه واذا اقبر 6 او 5 او 4 فقال من يعرف اصحاب هذه الاقبر فقال رجل انا. و هنگامی که به نزد آنها گذشت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم نخواست همون خچیرا که بغله او خواست که پیغمبر چی یعنی که حیوانات کو میشنون عذاب قبر میشنون، یعنی که در همون سواره پیغمبر صلی الله علیه و سلم در جنبش زد. نزدیک بود که پیغمبر افتاد که پیغمبر به نزدیک 6 قبر یا 5 یا 4 قبر میگذشت. پس گفت که کی میداند صاحبان همین قبرها کی هستند؟ فقال رجل، مرد از آنها گفت من میدانم. قال فمتى مات هؤلاء، گفت کی اینها از دنیا گذشتند؟ قال ماتوا فی الاشراک، مردن آنها مشرک بودند، به الله شریک می آوردن در حالی که مردن. فقال ان هذه الامه ابتلى في قبورها، گفت این هر آینه همین امت در قبرهاش ابتلا می شود در قبرش. فلولا ان لا تدافنوا، اگر که شما یعنی که مرده را دفن نمی کردید، لدعوت الله ان يسمعكم من عذاب القبر الذي اسمع منه، الله دعا میکردم که بشنواند شما را عذاب قبر خیلی که من میشنوم، یعنی شما را بشنواند. پیغمبر میشنوید. ثم اقبل علينا بوجهه، پس به طرف ما گشت. فقال تعوذوا بالله من عذاب النار، پس گفت که چی؟ پناه بطلبید به الله، پناه بطلبید از چی؟ از عذاب آتش. حدیث در امام مسلم است، رقمش 10867. در همین حدیث دلیل است که چی گفت که ماتوا فی الاشراک، ای دلیل است که در شرک وفات کردن، مشرک بدن وفات کردن سبب عذاب قبر است. دوم گفتیم سبب هایی که انسان در قبر عذاب میبیند این نفاق است. منافق ها آنها اولاتر هستند به چی؟ به عذاب، یعنی بیشتر عذاب میبینند. چرا؟ نه برای آنی که آنها چقدر که الله میگفت اصحاب درک اسفل هستند، یعنی پسترین درکه دوزخ هستند. و چقدر که الله عز و جل میفرماید و ممن حولکم من الاعراب منافقون و من اهل المدینه مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون الى عذاب عظیم. سوره توبه 101 آیت الله میگوید که و گروه از بادیه نشینانی که پیرامونتان هستند، یعنی گرد اطراف شما هستند، منافقند. و نیز گروه از اهل مدینه بر نفاق خو گرفتند، یعنی منافقند. تو آنان را نمیشناسی. خطاب پیغمبر
پیغمبر است. ما الله میگه ما آنان را میشناسیم، به زودی آنان را دوبار عذاب میکنیم، آنان را دوبار عذاب میکنیم، عذابی در دنیا و عذابی در برزخ، در قبر. سپس به سوی عذابی بزرگ بازگردانیده میشوند، عذاب روز قیامت. در اینجا دلیل است باز که عذاب قبر وجود دارد. خیلی که امام قتاده و ربیع ابن انس در این قولی که میفرماید که سنعذبهم مرتين، ای ما آنها را دوبار عذاب میدهیم، در اینجا دلیل است که منافقان و کسی که منافق است هم مسلک آنهاست. یکی عذاب چی است در دنیا، قتاده میگوید و ربیع ابن انس، و دیگری عذاب چی است؟ عذاب قبر است که در قبر عذاب ای نفاق عقدی در قبر عذاب میبیند. و چه خیلی که در حدیث های دیگر است که در حدیثی که سؤال ملکین دو فرشته است و فتنه قبر است. این بسیار چی است؟ بسیار پاسخی صریح آشکار برای منافقان است، یا که برای آنانی که یعنی شک دارند در دین الله. و در بیشتر روایت ها هست. اما در حدیثی که حدیث دراز است، وقتی که مؤمن میپرسند پاسخ میگرداند، در حدیثی از انس بن مالک است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم سخن در حدیث در بخاری است و لفظ او در امام احمد است، در داوود است، در دیگر مسندها هستند. وقتی که میپرسند و اما المنافق والكافر، در روایت دیگه و اما الكافر او المنافق، ای کافر و منافق میپرسند، فیقال له ما كنت تقول في هذا الرجل. حدیث دراز است درباره که میپرسند که درباره پیغمبر میپرسند درباره دین، پس آنها میگن که لا ادری، نمیدانم، كنت اقول ما يقول الناس، میگفتم چه که مردم میگفت. فیقال لا دریت ولا تریت و یضرب بمطارق من حدید، و زده میشود با چی؟ با بالغه های بزرگی از آهن زده میشود، پس صدا آواز میبرارد که همه او را میشنوند غیر انس و الجن. این بود با در حدیثی که در بخاری آمده، در صحیحین آمده از اسماء رضی الله عنها. این بود درباره منافق. دوم گناهی که انسان به سبب آن قبر عذاب میبیند. سوم آن کسی که شریعت الله تغییر میدهد، آن چیزی که الله حلال کرده است او را حرام میکند و آن چیزی که الله او را حرام کرده است او را حلال میگوید. دلیلی که الحاد، یعنی که از شریعت الله تبدیل دادن، این یکی چی است؟ سبب از سبب‌های عذاب قبر است. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید رأیت عمرو ابن عامر الخزاعی یجر قصبه في النار كان اول من سیب السوائب، رواه البخاری. حدیث در بخاری است. میگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم که دیدم عمرو ابن عامر الخزاعی را که چیکار میکرد، یجر قصبه فی النار، رودهاش در بیرون بودن و رودهاش یعنی که میکشید، آتش میکشید. سبب چی است؟ سبب عذاب است برای او. چیکار میکرد؟ میگه غیر کافریش با چیکار میکرد؟ کان اول من سیب السوائب. سیب السوائب چی معنا دارد؟ سائبه این شتری است یا گاوی هست یا گوسفندی هست که آن را ترک میکردند، آزاد میکردند، ترکش میکردند و یگان کس او را سوار نمیشید، گوشت او را نمیخوردند و یگان کس نه گوشت او را میخوردند و نه یگان بار میبرداشت بالاش، آزادش میکردند. و بعضی از آنها نظر میکرد، همین خیلی نظر میکرد، یعنی که قانون آوردن که در قانون الهی نبود، شریعتی برای خود آوردن، حکمی برای خود جاری کردن که نه الله و رسولش او را چی جاری کرده بود. خیلی که شیخ الاسلام ابن تیمیه میگوید که عرب از پسر اسماعیل آنانی که میگه یعنی که هم در همسایگی چی بودن؟ بیت العتیق، خانه کعبه که او را ابراهیم علیه السلام و اسماعیل بنا کرده بود، قواعدش بنا کرده بود و در ملت ابراهیم علیه السلام بودن، ملت پاک ابراهیم علیه السلام بودن، در دین ابراهیم علیه السلام بودن، تا آنی که تغییر نداد. او را که بعضی از ولاتی که خزاعه که وای عمرو بن لحی بود که اول شرک جاری کرد که نامش عمرو بن لحی الخزاعی بود که شرک آورد. یکمین اولی که شرک آورد و تغییر داد دین ابراهیمی را، این کی است؟ این عمرو بن لحی است و حرام گردانید آن چیزی که الله او را حرام نکرده است. برای همین پیغمبر علیه السلام گفت که رأیت عمرو بن لحی یجر قصبه، دیدم که در قبر که چیکار میکرد، عذاب میدید به سبب همین و رودهاش یعنی که آویزان و آنها را میکشید میبرد. خلاصه این بود باز یکی از عذابی که انسان شریعت الله تغییر میدهد. باز یکی از سببهای دیگری که انسان در قبر عذاب میبیند این پاک نکردن از پیشاب و رفتن بین مردم با نمیمه، ای سخنچینی کردن بین مردم، فتنه انداختن بین مردم، سخن این را به او برده از او را به این آورده، مردم بین مردم فتنه و جنگ انداختن. خیلی که ابن عباس رضی الله عنهما قال مر النبی صلی الله علیه و سلم بقبرین. از ابن عباس روایت است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم
به پیش دو قبر گذشت فقال انهما لا يعذبان و ما يعذبان في کبیر. گفت که بعد پیش قبر گذشت گفت که این دو نفر هر آینه عذاب میبینند یا عذاب دیده ایستادند یقینا و عذاب نمیبینند مگر در چی؟ در گناه بزرگی. اما احدهما فکان لا یستتر من البول و یکی از آنها به کدام سبب عذاب میبیند؟ برای که از پیشاب خود را پاک نمیکرد، یا که پیشاب پاک نمیکرد در وقتی که پیشاب میکرد، یا که پیشاب میکرد در وقتی پیشاب قطره های از پیشاب در لباس او میپریدند میرسیدند قطره های، پس در همون لباس های داخلیش آبی پیشاب میچکید. این یکی از آنهاست که سببی چی؟ سببی عذاب قبر میشود که گناه کبیره است. و اما الاخر فکان یمشی بالنمیمه و دیگری است نفر دویمش که بین مردم سخنچینی میکرد، بین مردم جنگ می انداخت، سخن این به اون میبرد و اون به این می آورد، مردم به همدیگر جنگ میداخت. این بود، این هم گناه کبیره است که به سبب این انسان عذاب میبیند، خواه زن خواه مرد کسی نباشد. برای همین برادران خواهران گرامی، این نصیحت است برای من و برای شما که از این کاری بد، گناهی بد دست کشیم. حدیث در بخاری است 218 و در امام مسلم 292. و از عبدالله ابن عباس باز روایت است که پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که ان عامه عذاب القبر من البول فتنزه منه. گفت که بیشتر یا که عمومی عذاب قبر، بیشتر عذاب قبر از چی است؟ از پیشاب است. پس چی؟ پس خود را از پیشاب تازه کنید، خود را از پیشاب پاک کنید. حدیث در امام دارقطنی است و صحیح است. دیگری از سبب‌هایی که گناهی که سبب عذاب قبر می شود غیبت است. خیلی که ابن حجر رحمه الله در الفتح میگوید و اخرج احمد، امام احمد در مسندش و الطبرانی باسناد صحیح، اسنادش صحیح است، ان ابی بکر رضی الله عنه قال، از ابی بکر روایت است که مر النبی صلی الله علیه و سلم بقبرین فقال، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گذر کرد به دو قبری، پس گفت انهما یعذبان. این با دیگر روایت های هر آینه این دو عذاب دیده ایستادند و ما یعذبان فی کبیر، و اون عذابی که دیده ایستادند مگر در چی است؟ در گناه بزرگی است. و بکا، پس گریه کرد. و در همین حدیث با میگد که و ما یعذبان الا فی الغیبه والبول، و عذاب دیده نمیشوند یا که عذاب کرده نمیشوند مگر در دو چیز، یکی چی؟ غیبت است، غیبت، والبول و پیشاب، ای در پیشاب در غیبت. در روایت دیگری نمیمه بود سخنچینی، در این روایت غیبت است و پیشاب است. ولی احمد و الطبرانی ایضا من حدیث یعلا ابن شبابه رضی الله عنه، در دیگر حدیث از طبرانی و از امام احمد است که از یعلا ابن شبابه رضی الله عنه میفرماید ان النبی صلی الله علیه و سلم مر علی قبر، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گذر کرد به قبری، یعذب صاحبه، صاحب قبر عذاب میبیند. فقال ان هذا كان یاکل لحوم الناس، هر آینه این انسانی که عذاب میبیند، این قبرش، صاحب همین قبر گوشت مردم میخورد، گوشت مردم را میخورد، ای غیبت میکرد. غیبت کردن این گوشت مردم خوری است. ثم دعا بجریه رطب، پس گفت به صحابگان که یک چوبچه بیارید، چوبچه آوردن، چوبچه تری. خیلی خلاصه حدیث دراز است، در همون سر قبر آنها نشان تا آنی که سبز هستند. حدیثی صحیح است و باورناک است. برای همین این غیبت هم سببی است که از سبب‌های چی است؟ از سبب‌های عذاب قبر است. باز دیگری از سبب‌های عذاب دوزخ این دروغ است. شکل در حدیث سمره بنت جندب رضی الله عنها نبی صلی الله علیه و سلم فرمودند که فانطلقنا فاتينا على رجل مستلق لقفاه، پس گفت همون حدیث دراز است، گفت گذاشتیم پس آمدیم رهسپار شدیم بس آمدیم به مردی که به پشت خواب است و اذا آخر قائم علیه بکلوب من حدید، پس نفر راست در پیش او راست ایستاده است و در چنگال، در دست او چنگالی هست، همون چنگال از آهن است. و اذا هو یأتی احد شقی وجهه فیشرشر شدقه الى قفاه، پس وقتی که به همون چنگالی که میزند در روی همون انسانی که خواب است میزند میکشد، پس نصف دهان و نصف روش به قفاش برمیگردد. و من خاره الى قفاه، و حتی بینیش هم به قفا میگردد. و عینه الى قفا، یعنی نصف روش قاطی دهانش به طرف به پشت میگردد. قال ثم يتحول الى جانب الاخر فيفعل به مثل ما فعل بالجانب الاول، پس
به دیگه طرف میگردد، باز همون انسانی که راستاده است باز به دیگه طرف میگردد و با همون چنگال آهنی باز میزند این نصف روی دیگرش را به پس میگرداند، در حالی که فما يفرغ من ذلك الجانب، حتی در حالی که وقتی که از این طرف روش چی کرد، از کشید به طرف چپ آورد، این طرف روش باز چی سالم میشود، باز دوباره گشته همین کار دوام میدهد. خلاصا همین کار همین عذاب رفتن میگیرد از همون انسانی که با پوش غلیدگی است، همون انسانی با پوش غلیدگی است و یک از در نزد او راست همون کار کرده ایستاده است. قلت پیغمبر صلی الله علیه و آله گفت که سبحان الله ما هذا، پیغمبر گفت پاک است الله، این چی است؟ ثم قال ان هذا المعذب في اخر الحديث، پس در آخر حدیث از همین انسانی که عذاب دیده ایستاده است، پشتش در زمین غلیدگی و به قفاش که روش نصف روش درانده میشود، دهانش درانده میشود، گفت که انه رجل یغدو من بیته، این مردی است که از خانهش بیرون می آید، فیکذب الكذبه تبلغ الافاق، رواه البخاری 7074. پس میگه این مردی که از خانهش میبرد و دروغ میگوید که همون دروغ همه را فرا میگیرد، دروغ بزرگی میگوید که آفاق همه جا را فرا میگیرد، هم دروغش، یعنی یک دروغ میگوید که همه جا را فرا میگیرد. خلاصه باز سبب از سبب هایی که انسان در دوزخ عذاب میبیند این هجرت کردن قرآن، یعنی ترک کردن نخواندن قرآن، عمل نکردن قرآن، بعد آنی که انسان قرآن آموخت و خواب رفتن از نمازهای فرض نرفتن بر نماز. در حدیث سمره ابن جندب رضی الله عنه فرمودند که قال رسول الله صلی الله علیه و سلم اتینا علی رجل مضطجع و اذا آخر قائم علیه بصخره. باز همون حدیث دوام حدیث است، حدیث دراز است، همون حدیثی که برای قبر است. بعد پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم میگه که آمدیم مردی که مضطجعون، مردی که خواب است یعنی غلیدگی است و پشت است، و دیگر انسانی که در بالاش، مردی که در بالاش است و به یک سنگ کلان در دستش، و اذا یهوی هو یهوی بالصخره لرأسه فاذا هو یهوی بالصخره لرأسه فیثلغ رأسه، وقتی که همون سنگ در دستش است، سنگ کلانه، میگه وقتی که همون سنگ میزنه در سر او دو پاره میشود، فیتدهدهه الحجر ها هنا فيتبع الحجر فيأخذه فلا يرجع إليه حتى يصح رأسه كما كان ثم يعود عليه فيفعل به مثل ما فعل مرة الأولى. پس وقتی که میزنه سر جدا که میشود، سرش میکفد، پاره میشود، پس سنگ پیروی میکند. باز میگه وقتی که میزنه سنگ پیروی میکند، باز سنگ وقتی که میرود میگیرد میبیاید، باز سر این انسانی که خوابیده است، غلیدگی است، باز از سر نو ساز می شود، باز از سر نو به همون دستور قدیمش می گردد، باز همین کار دوام میتید، باز دستش میزند و سرش پاره می شود و سنگ میراد، خلاص همین کار دوام میدید. قال قلت لهما، پس گفتم برای آنها که سبحان الله ما هذان، گفتم چی این کی هستند، چی هستند اینا؟ در آخر حدیث میگه که والذی رأیته یشدخ رأسه فرجل علمه الله القرآن، پس اون نفری که میبینی که سرش پاره میشود، سرش دو پاره میشود، اون مردی است که الله عز و جل اول قرآن آموزاند، فنام عنه باللیل، پس خواب رفت در شب، قرآن زنده داری نکرد، شب یعنی که در شبی نماز نخواند، با قرآن نماز نخواند، ولم یعمل به من نهار، نه در شب با او عمل کرد قرآن و نه در روز با قرآن عمل کرد. این بود. و در روایت دیگه در بخاری 7076 مردی که میگه دیدی که سرش پاره میشید به سنگ، اون مردی است که قرآن میگرفت، قرآن فیرفضه، پس ردش میکرد، و ینام عن صلاه المکتوبه، و از نماز مکتوبه، از نماز فرض خواب میرفت. حافظ ابن حجر میگوید که همین روایت بسیار آشکار است، روایت یکم که ظاهر یکم که عذاب میبیند. برای چی عذاب میبیند؟ برای ترک کردن قرائت قرآن به شب، یعنی عذاب میبیند. سبب عذاب چیست؟ که قرآن در شبی وقتی که میخواند میآموزد قرآن قرائت نمیکنه در شب. و اما اون نفر دیگر میگه دلالت میکند که عذاب میبیند برای چی؟ برای خواب رفتنش از چی؟ از نمازهای فرض. پس ابن حجر باز میگوید که شاید که همین عذاب برای چی باشد؟ برای هر دو باشد، هم ترک قرائت کردن و هم ترک عمل کردن به قرآن باشد. همین سبب همین عذاب در قبر است. باز ابن حجر میگوید که قال ابن هبیره فرمودند که میگه رد کردن قرآن بعد حفظ کردنش جنایت بزرگی است. معنا دارد که اون چیزی را در قرآن دید، یعنی در قرآن دید چیزی را که قرآن رد کرد برای همین. پس وقتی که بزرگترین چیز رد میکند و که او قرآن است، عوقب فی اشرف اعضای و هو الراس، بس یعنی که جزا داده می شود، عقاب داده می شود در بزرگترین اعضای بدنش که او چی است؟ او سر است. سرش در سرش عذاب میکنه و سنگ در سرش میزنن، سرش چی میشود؟ برای همین به سبب قرآن در سرش
سرش میکفونن روز قیامت عذاب در سرش میبیند. فتح الباری. باز یکی از سبب های عذاب قبر گناه بزرگ است که ربا هست. با در حدیث سمره بن جندب رضی الله عنه در دوام همین حدیث پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرماید راه سپار شدیم و آمدیم به پیش یک دریایی که سرخ بود مثل خون و اذا در مرد یک نفری است که آوازی میکرد و در همون ساحل دریا یک مردی است که جمع آوری کرده است بسیار سنگ بسیاری. وقتی که آوازی میاد بس به پیش همون ساحل میاد، پیش همون انسانی که سنگ جمع کرده است اومدن میگیرد فیفغر له فاه. پس وقتی که خمیازه فاجعه میکشد همون مردی در آب هست، پس این انسان در ساحل بحر هست با سنگ او را میزند. وقتی خمیازه میکشد از سنگ میزند، سنگ در دهنش میزند، در دهنش میزند، برمیگردد باز دام دادن میگه آوازی را، پس باز میاد برمیگردد. وقتی که خمیازه میکشد، وقتی که میاد خمیازه میکشد با سنگ میزنش، با سنگ لقمش میدهد در دهنش، با سنگ در سنگ لقمش میدهد، با سنگ باز برمیگردد. خلاصه در آخر حدیث میگه که و اما الرجل الذي اتيت عليه يسبح في النهر، همون مردی که تو پیش پیغمبر میگه که مردی که تو پیش آمدی که در بحر در نهر خون بازی میکرد و لقمه داده میشد از حجر از سنگ، و یکی از گفت وای انسانی که چرا میخورد؟ ربا میخورد. ربا سبب است که انسان در قبر به سبب رباخوری عذاب میبیند. باز زنا هست. زنا که سبب های عذاب قبر. خیلی پیغمبر در حدیث همین سمره دوام حدیث که پیغمبر صلی الله علیه و آله میگه فانطلقنا فاتینا، باز راه سپار شدیم پس آمدیم علی مثل تنور، پیش یک تنور آمدیم، تنوری که ما میگیم فاذا فيه لغة و اصوات، در درون تنور کلان که آواز بود، آواز سختی بود. قال فاطلعنا فيه فاذا فيه رجال و نساء عرات، وقتی که ما درون آمدیم در تنور دیدیم، تنور چی بود؟ همون تنور که دیدیم در درونش مردها و زنها برهنه هستند. و اذا هم یاتیهم لهب من اسفل منهم، در تنور هستند از زیر شانچی آتش پاره بالا می شود از زیر پاشان. وقتی که همون آتش پاره از زیر آنها می بیاید، از زیر پاشان، آنها فغان فریاد و فغان میکنند. قال قلت لهما ما هؤلاء، گفتم که کیان اینهایی که آنانی که عذاب میبینن کیان اینها؟ در آخر حدیث میگه که و اما الرجال و النساء، اما آن مردان و زنانی که برهنه بودن آنان چی هستند؟ بینای مثل همون تنور ساختگی شده است، عذاب میبینند در درونش، آنها مردان زیناگر و زنان زیناگر هستند. پس زنا هم سبب می شود که انسان در گور عذاب میبیند، عذاب و شکنجه زیادی میبیند. برای همین بعد از این کارا ما دست کشیم. باز یکی از سبب هایی که انسان به سبب او در عذاب قبر میسوزد این چی است؟ امر کردن مردم به نیکی و فراموش کردن نفس خود. یعنی که ما که امر میکنیم، طالب علما و ملا و عالمایی که امر میکنن به نیکی و خودی آنها فراموش میکنن نفس خود را، همون نیکی های امر میکنن، به همون نیکی ها به همون کارهای خوب دست نمیزنن و عکس آنها را میکنن. ان انس بن مالک رضی الله عنه قال رسول صلی الله علیه و سلم، انس روایت است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که رأیت لیلة اسری بی رجالا، همون شبی که مرا اسراء بالا بردن، اسراء و معراج با پیش پروردگار، دیدم مردانی را که تقرض شفاههم بمقاريض من نار فقلت من هؤلاء جبريل. وقتی گفت که داشتم مردانی که با قیچی همون لبان آنها را میبریدن، با قیچی هایی که از آتش هستند لبانشون را میبریدن. فقلت من هؤلاء جبريل، کیان آنها؟ ای جبريل علیه السلام. قال این لبان آنها را با چی میبریدن؟ با قیچی ها از آتش. کیان آنها ای جبريل علیه السلام؟ قال الخطباء من امتك. کی گفت آنها؟ گفت آنها همون موعظتگرا، همون دعوتگرا، همون طالب علم ها، همون عالمانی که از امتی تو دعوت میکردن مردم به نیکی و نفس خود را فراموش میکردن. و هم یتلون الکتاب افلا یعقلون، آنهایی که کتاب تلاوت میکردند و خودشان تدبر و اندیشه و تعقل نمیکردند. اخرجه امام احمد در مسندش برآورده است و امام البانی صحیح گفته است. باز در امام بیهقی میفرماید، گفت که همون حدیث از با گفت که شبی که اسراء را بردن و پیش آدم قومی گذاشتن که لبهایشان را با قیچی ها یا که نقراض ها ما میگیم از آتش، هر باری که لباش را میبریدن باز لباشون چی برمیگشتن. قلت یا جبريل من هؤلاء، ای جبريل کیان آنها؟ قال خطباء من امتك الذين يقولون ما لا يفعلون، دعوتگرا، عالما، طالب علما، ملاها از امتت، آنانی که میگویند آن چیزی را که نمیکنند، میگویند آن چیزی را که انجام نمیدهند. یعنی که قول در قول میگویند و چی و در فعل انجام نمیدهند، خودشون باید دیگران میگویند و خودشون انجام نمیدهند و میخوانند کتاب الله و با او عمل نمیکنند. حدیث امام بیهقی روایت کرده در شعب الایمان و حدیث حسن است.